سلام دوستان، من محمد رضا هستم. با یه قسمت دیگه از سری آموزش‌های مقدماتی اسکیل سرور در خدمتتون هستم. خب تا اینجای کار ما یه سری مفاهیم رو توی اسکیل سرور بررسی کردیم و تا سر استور پروسیجر ها هم پیش رفتیم. خب توی این جلسه ما قصد داریم که فانکشن ها رو معرفی بکنیم بهتون و ببینیم که به چه صورت میتونیم یک فانکشن رو توی اسکیل سرور ایجاد بکنیم و از اون فانکشن استفاده بکنیم. خب من اسکیل سرور رو اجرا میکنم، به سرورمون لاگین میکنیم، دیتابیس، تست و من یه نیو کوئری هم باز میکنم که دستوراتمون رو اینجا بنویسیم. خب دوستان اگه یادتون باشه استور پروسیجر ها رو ما توی این فانکشن پروگرامابیلیتی داشتیم. فانکشن ها هم همینجا هستش و اگر شما فولدرش رو باز بکنید میتونید انواع فانکشن ها رو که اینجا دسته‌بندی شده ببینید. خب اگه یادتون باشه ما توی قسمتی که داشتیم در مورد گروپ های صحبت می‌کردیم یک سری فانکشن ها رو مثل فانکشن های مثلا ماکس، سام، مین، اوریج و اینها رو استفاده کردیم و طرز کارش رو هم دیدید که به چه صورت هستش. اینا در واقع همون فانکشن های سیستمی هستن دوستان که حالا خود اسکیل سرور اینجا قرار داده و ما میتونیم ازشون استفاده بکنیم. خب نوع دیگه ای از فانکشن ها که اینجا ما میتونیم استفاده بکنیم در واقع فانکشن های مثلا تیبل فانکشن ها هستن یا اسکالر فانکشن ها هستن که حالا توی این قسمت میبینیم که چطور میتونیم اینا رو ایجاد بکنیم. خب در واقع دسته‌بندی هم که اینجا قرار گرفته نشون دهنده خروجی اون فانکشن هستش که به ما ارائه میده. مثلا تیبل فانکشن یک جدول برای ما برمیگردونه. خب برای اینکه ما بخوایم یک تیبل فانکشن ایجاد بکنیم باید بنویسیم create فانکشن و حالا یک اسمی رو هم به فانکشنمون اختصاص بدیم. مثلا من مینویسم get student. خب تو این پرانتز هم میتونیم حالا یک ورودی بگیریم و اون ورودی رو برگردونیم، یعنی از اون ورودی استفاده بکنیم توی حالا دستوراتی که مینویسیم و خروجی رو برگردونیم. خب من اینجا یه لیست هم مینویسم که یه خورده اسممون بامعنی تر بشه. خب ببینید دوستان اینجا با کلمه کلیدی returns میتونیم مشخص بکنیم که نوع این فانکشن ما در واقع کدوم یکی از این انواع فانکشن هستش که مثلا من الان اینجا مینویسم تیبل. خب که از هم مینویسیم و اینجا هم دیگه میتونیم دستورمون رو بنویسیم. خب ببینید دوستان یکی از تفاوتی که فانکشن ها با استور پروسیجر ها دارن در واقع این هستش که توی فانکشن ما حتما باید خروجی داشته باشیم، ولی توی استور پروسیجر این الزامی نبود. یعنی ما میتونستیم استور پروسیجری داشته باشیم که مثلا یک عمل آپدیت رو برای ما انجام بده و خروجی رو هم بر نگردونه، ولی خب توی فانکشن ها حتما ما باید خروجی داشته باشیم. خب پس من اینجا مینویسم ریترن و یه پرانتز بازو بستم میذارم که دیگه داخل این ریترن بیام اون سلکتی که در واقع قراره برای من جدول رو برگردونه رو اینجا بنویسم. خب مثلا من الان مینویسم select استار فرام استودنت. خب یه خروجی هم بگیریم ببینیم چی داشتیم توی استودنت. خب مثلا من الان اینجا یه شرط هم میذارم، مثلا میگم استودنت هایی رو برگردون که ایجشون بزرگتر از مثلا 20 باشه. خب اکزیکیوت رو میزنم. خب الان فانکشن ما ایجاد شد دوستان. الان اگه من بیام اینجا توی این جدول و بازش بکنم ببینیم که این فانکشنمون اینجا قرار گرفت. خب من یه نیو کوئری دیگه هم میزنم که بیایم اینجا از اون فانکشنمون استفاده بکنیم. ببینید دوستان نکته‌ای که هستش فانکشن هایی که به صورت تیبل ما ذخیره می‌کنیم در واقع رفتار ما با این فانکشن ها دقیقاً مثل یک جدول هستش. یعنی چی؟ یعنی اگه من مثلا اینجا مینوشتم قبلا سلکت کن برای من استار فرام یه جدولی رو مثلا همین کورس، خب الان به جای کورس میتونیم بیایم اون فانکشن رو بنویسیم، یعنی دقیقاً انگار که اون فانکشن یک جدول هستش. خب من اسمش رو از همینجا کپی کنم. خب یه کنترل شیفت آر هم میزنم که دیگه این خطا رو به من نده. خب الان کوئری رو اجرا کنم. ببینید دوستان الان دقیقاً داره اون با این فانکشن مثل یک تیبل رفتار میکنه و رکورد هایی رو میاره که اینجا توی شرط بهش گفته بودم بالای 20 سال باشن. خب حالا اگه بخوایم این 20 رو دیگه اینجا نذاریم، بیایم به عنوان یک پارامتر ورودی بگیریم، یعنی کاربر بتونه اینجا سلکتو که میزنه اون 20 رو پاس بده، یعنی اون ایجی که میخواد فیلتر بشه رو پاس بده. خب پس من میام اینجا یه ادساین میذارم و مینویسم ایج و خب اینجا چون که حالا قبلا این فانکشن رو کرییت کرده بودیم الان دیگه باید اینجا بنویسیم آلتر، دقیقاً مثل استور پروسیجر بنویسیم آلتر که به این معنی هستش که ما می‌خوایم این فانکشن رو ویرایش بکنیم. خب اینجا من دیتا تایپ این ایجمون رو مشخص بکنم که اینتیجر هستش و حالا دیگه من میتونم اینجا اینو کپی کنم و به جای این 20 قرار بدم. خب اکزیکیوت میزنم که اجرا بشه. خب حالا میام اینجا یه کنترل شیفت آر میزنم که رفرش بشه. خب الان میبینید که داره خطا میده، میگه که اون پارامتر ورودی رو حتما باید پاس بدی. خب من الان اینجا مثلا میزنم 20.
مجدد اجرا می‌کنم، می‌بینیم که همون خروجی رو داریم می‌گیریم. الان مثلا من می‌زنم 25 اکزیکیوت و الان می‌بینیم که خروجی برای ما فیلتر شدش. خب دوستان این نحوه ایجاد تیبل فانکشن ها بودش که با هم دیگه دیدیم که به چه صورت میتونیم فانکشن رو در واقع ایجاد بکنیم و به چه صورت میتونیم از اون فانکشن استفاده بکنیم. خب تفاوتی که الان اینجا ما بین فانکشن و استور پروسیجر میتونیم ببینیم، خب یکی نحوه اجرا کردنش هستش که توی استور پروسیجر ها ما اکزیکیوت میکردیم اون استور پروسیجر رو، ولی اینجا ما دقیقاً مثل یک جدول داریم باهاش برخورد میکنیم و همینطور نحوه در واقع نوشتن اون فانکشن بودش که گفتیم اینجا حتما باید ریترن رو داشته باشیم. خب دوستان من برای که فیلم طولانی نشه همینجا استاپ میکنم و حالا توی جلسه بعدی میریم ببینیم که چطور میتونیم اسکالر فانکشن ها رو پیاده بکنیم. خب تا جلسه بعدی من شما رو به خدای بزرگ میسپارم.